سلام علیکم رحمت الله. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. استاد نفر پرسیدند که حدیثی که اگر نصف شعبان گذرد روزه ندارید صحیح است؟ همین. حدیث ابو هریره هست رضی الله عنه، میگن که جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند که اذا انتصف شعبان فلا تصوموا. شعبان که نصف شد، یعنی 15 روزش که گذشت، دیگه روزه ندارید. همین خیلی حدیث هست. حدیث واقعا در مسند امام احمد و در سنن ترمذی هست. من امروز علاکه 23 شعبان شده، یعنی از 15 گذشت. حدیث امام ترمذی گفتن که حدیث حسن صحیح، حدیث حسن صحیح است گفتن. واقعا یک چند عده از علما حدیث را صحیح یا حسن گفتن، مانند ترمذی، ابن حبان، حاکم، طحاوی، ابن عبدالبر رحمت الله علیه مجمعین. و طایفه از علما حدیث را ضعیف گفتن، مثل امام احمد، عبدالرحمن ابن مهدی و ابو زرعة الرازی و الاثرم، اینا این حدیث منکر است گفتن. و امام احمد گفتن که لم یروی العلاء حدیثا انکر منه. علا یکی از راوی های این حدیث از این دیده دیگر منکرتر حدیث روایت نکرده است، یعنی از همه حدیثی بد که روایت کرده است همین است گفتن. و امام طحاوی از جمله کسانی هستند که این حدیث را صحیح میگویند، ولی میگویند که هو منسوخون، این حدیث منسوخ است، یعنی بیکار شده است. و حکی الاجماع علی ترک العمل به، اجماع نقل کرده شد برای ترک عمل کردن به این حدیث، یعنی به این حدیث علما عمل نکردن. و اکثر العلماء علی انه لا يعمل به، اکثر علما گفتن که به این حدیث عمل کرده نمی شود. و امام احمد با چی دلیل آوردند؟ این حدیث را رد کردند و منکر گفتند، برای اینکه این حدیث را شاذ گفتند. شاذ و حدیثی که اگرچه صحیح است به خودش به حدیث صحیح تر مخالفت میکنند. به حدیث بخاری و مسلم مخالفت دارد این حدیث. این حدیث در مسند امام احمد و سنن ترمذی است، ولیکن به حدیثی که هم در صحیح بخاری و هم در صحیح مسلم هست خلاف میبراید. اعلی الصحیح ما علیه اتفقا، عالی ترین حدیث صحیح آن صحیحی که امام بخاری و مسلم بر آن اتفاق کردند، دو کس روایت کردند در کتابشون. و یکی از قاعده های راجح کردن مسئله، اگر طایفه به حدیث تکیه کنند که اون حدیث در صحیح بخاری مسلم نیست، طایفه از علما به یک حدیث تکیه کردن که اون حدیث در صحیح بخاری مسلم است، یعنی قولی اون حدیثی که در صحیح بخاری مسلم است راجح میشه، اون قبولتر است بر حدیث دیگر. حدیث بخاری و مسلم چی است؟ حدیث ابو هریره است رضی الله عنه. اونم پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتن که لا تقدموا رمضان بصوم یوم ولا یومین الا رجل كان يصوم صوما فليصمه، متفق علیه. پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتن که از رمضان یک روز یا 2 روز پیش روزه نگیرید. رمضان را با روزه 1 روز پیش از آن یا 2 روز پیش از آن استقبال نگیرید. الا رجل، مگر به اون شخص اجازت است که مرد گفتن در اینجا، لیکن زنها را هم در بر میگیرد. الا رجل، مگر اون مردی که کان یصوم صوما فلیصمه، اون مردی که عادتی روزه داری داشت. مثلا یک آدم 1 روز روزه می داشت، 1 روز روزه میخورد، مثل روزه حضرت داوود علیه السلام هم خیلی عادت داشت و روزه اش 1 روز پیش از رمضان به طغری آمد یا 2 روز پیش از رمضان، او دارد، به او هیچ باکی ندارد. یا یک آدم همیشه پنجشنبه دوشنبه روزه میگرفت، برای او هم هیچ باکی ندارد که اگر پنجشنبه او یا روزی دوشنبه او بر 1 روز پیش از رمضان یا 2 روز پیش از رمضان اگر موافق آید روزه داشتن گیرد. لیکن یک آدمی که این خیلی عادتهای روزه‌داری نداشت، پیامبر صلی الله علیه و سلم این آدم رمضان را 1 روز پیش یا 2 روز پیش از رمضان با روزه
استقبال نکند، پیشواز نگیرد. گفتم یعنی من آمد یک روز پیش از رمضان، 2 روز پیش از رمضان روزه داشتن من است به آن آدمی که عادت روزه‌داری نداشت. خب اگر حدیثی اذا انتصف شعبان فلا تصوموا صحیح می بود، یعنی شعبان که نیست شد دیگه روزه نمیدارید، این حدیث معنا نمیکرد. ببینید در این حدیث که یک روز یا 2 روز پیش روزه ندارید، یعنی 3 روز پیش اگر یک آدم روزه داره هیچ باکی نداره. برای رمضان 3 روز مانده است، یک آدم 1 روز روزه داره هیچ باکی نداره. این دلالت میکند که امروز اگر 23 شعبان باشد میتواند آدم روزه داره تا رمضان. بله، خلاصه کلام همین است در این مسئله. استاد آیدی همین صحبت های کردین، زیاد از نزدیکامون میدونیم که برای احتیاط روزه میگیریم. مقصد شاید که ماه بر آمده باشه و اینا ندیده باشن، احتیاطاً روزه میگیرن. برای امنا چی گفتنیه؟ نه، احتیاطاً روزه داشتن ممکن نیست. پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتن که فإن غم علیکم فاکملوا عدة شعبان 30 او کما قال صلی الله علیه و سلم. اگر رفت و روزی 29 گذشت، روزی 30 ابرناک شد، یعنی شب 30 ماه دیده نتوانستند، یعنی رمضان انیق نشد، 29 روز از شعبان گذشت، روزی 29 شعبان انیق کرده نتوانستیم، ماه ندیدیم، ابرناک شد یا هوا چنگالود شد، ماه دیده نشد، در این صورت شعبان را اکملو عدت شعبان 30، شعبان را 30 روزی پر کنید. یعنی که روزه ندار، روزه داشتن در روز شک منع است، چون که اصل در ماه 30 روز است. برای 29 روز گفتم دلیل لازم است. دلیل چیست؟ دیدن ماه. اصل باید ماه 30 روزه باشد. رفت و 29 روز شد، دلیل لازم است که کسی ماهی نو را که دید بعد این ماهی گذشته 29 روز حساب میشه. بنابراین احتیاطاً روزه داشتن منع است. همین حدیث خودش دلالت و همین میکند که از رمضان 1 روز پیش یا 2 روز پیش روزه نداره.